پریزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. سلامت باشید. یک جهان تشکر. هموطنان گرامی، با احساس افتخار و ارزش‌گذاری عمیق و ارزش‌های مقدس صلح و آرامی و ثبات کامل سیاسی در تاجیکستان محبوبمان، کل مردم شریف کشور و همه شما حاضرین ارجمند را به افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک میگویم. این صحنه مهم که ما به آن محض به شرافت عقل و خرد و اراده قوی مردم سربلند مملکت رسیدیم. آغاز مرحله نو در تاریخ دولتداری ما گردید. وحدت ملی برای ما نه تنها رمز صلح و آرامی و ثبات سیاسی، بلکه عامل اساسی رشد استوار همه ساحه‌های حیات جامعه و دولت می باشد. در شرایط مرکب جهان امروزه که تهدید و خطرهای گوناگون، بحرانهای گیوپولیتیکی و گیواقتصادی و دیگر روندهای پیچیده خاص آن می باشند، نگاه داشتن فضای صلح و ثبات و تحکیم وحدت ملی وظیفه مقدس هر فرد بیداردل و وطن دوست به حساب می رود. ملت فرهنگی و تمدن سازی تاجیک از آغاز تاریخ تشکلیابی خود پشتیبان و ترغیبگری فرهنگ صلح و آیین صلح آفری بود. هنوز 2500 سال پیش شاهنشاه بزرگ آریایی کوروش کبیر در اعلامیه خود که همچون اولین اعلامیه حقوق بشر در جهان شناخته شده است، صلح را از جمله ارزش‌های عالی درجه شمارید است که امنیت بشر را تأمین می‌کند. ما که وارثان میراث جاویدانه نیاگان نیکنام خود میباشیم. هنوز بیش از 30 سال قبل فعالیت شبانه روزی را به خاطر قطع جنگ تحمیلی شهروندی و تأمین نبودن صلح آغاز کردیم. زیرا برای ما حفظ استقلال دولتی، یک پارچگی وطن، نجات ملت از پراکندگی و حفظ دولت از خطر نیستشوی مسئله مهمترین و حیاتی به شمار می‌رود. طوری که هموطنان کلانسال و میانسال ما در خاطر دارند،
در آن ایام دهشتناک و پرفاجعه قریب 1,000,000 نفر هموطنان ما از ترس جان خود و اهل عائله‌شان به کشورهای دیگر گریزان شدند. یعنی خطر پراکنده گردیدن ملت تاجیک و وابسته به این از خریطه سیاسی جهان نیز شدن دولت تازه استقلال تاجیکان به واقعیت تلخی روز تبدیل یافته بود. ما به میل و اراده و دستگیری و پشتیبانی مردممان و به خاطر از ناامیدی و آوارگی نجات دادن آنها در یک مدت کوتاه قریب 1,000,000 نفر هموطنانمان را به وطن و محل زیستشان برگردانیدیم. این کار را ما برای آن انجام دادیم که ملت ما، مردم ما در بدر دیگران سرسان و آواره و دستیگر و بیچاره نگردند، سرجم شوند، وحدت کنند. دولت صاحب استقلال وطن عزیز خود تاجیکستان و خانه و کاشانه خویش را آباد سازند. اگر ما به این مسئله از دید امروز نظر اندازیم، اهمیت کارهای آن روزها انجام داده‌مان را باز هم بهتر و روشن می‌بینیم. یعنی اگر ما این کار را انجام نمی‌دادیم، تصور کرده می‌توانید که حال و احوال ملت ما و مردمی در کشورهای دیگر پناه برده ما چی می‌شد؟ فکر می‌کنم که شرح میانبرده این موضوع با در نظر داشت روندهایی که ما حالا در جهان مشاهده می‌کنیم حاجت ندارد. برای همین ما همیشه جانبدار حل مصالحت آمیز، یعنی با راه آسایشته حل و فصل گردیدن هر گونه مخالفت و نزاع‌ها در جهان هستیم. زیرا جوهر فرهنگ ملت باستانی ما را صلح و آسایش و انسان دوستی تشکیل می‌دهد. همدیاران عزیز، در زمینه وحدت ملی برقرار گردیدن امنیت و ثبات به ما امکان داد که برنامه‌های مهم رشد اقتصادی و اجتماعی را عملی نموده در جاده تطبیق هدف‌های استراتژیمان قدم‌های استوار گذاریم. با شرافت صلح و آرامی و ثبات سیاسی، وحدت ملی و تدبیرهای اندیشیده حکومت مملکت، امروز سطح و صفت زندگی مردممان پیوسته بالا می رود و شهروندان تاجیکستان به خاطر فردای آبادی وطن و آینده درخشان فرزندان و نبیره‌های خود و زحمت سازنده و آبادگرانه مشغولند. حالا حکومت و مردم کشور تمام سعی و تلاش و ذخیره و امکانیت‌های خود را به خاطر عملی سازی هدف‌های استراتژی ملی سفربر کردند. همچنین باید گفت که به شرافت وحدت ملی و ثبات سیاسی آبروی تاجیکستان صاحب استقلال در عرصه بین المللی روز به روز بالا می رود. جامعه جهانی امروز تاجیکستان را همچون کشوری در حل مسائل گلوبالی سیاره پیش صف می شناسد، اعتراف می کند و تشبس‌های آن را دستگیری و عملی می سازد. کنفرانس سطحی بلند دایر به حفظ پیریخ‌ها که چند روز پیش در پایتخت کشورمان دایر گردید، دلیل واضح این گفته‌ها می باشد. ما امروز در دایره سیاست درهای گشاده
با همه کشورهای جهان مناسبت‌های دوستانه و متقابلا صدمن برقرار کرده ایم. همدیاران عزیز، حالا تاجیکستان ما در مرحله رشد استوار قرار دارد که یکی از نشانه‌های واضح آن بنیاد راه‌های مطابق به طلبات استانداردهای بین‌المللی میباشد. در رابطه به این میخواهم با افتخار خاطر نشان نمایم که شاهراه‌های نوی نقلاتی همچون پیوندگری ساکنان همه گوشه و کناره‌های کشورمان رمز اساسی وحدت ملی به حساب می‌روند. تصور کنید که مردم ما 100 سالها از چنین امکانیت‌های مساعدی رفت و آمد محروم بودند که چنین حالت البته به مفکوره و روحیه آدمان به حس نزدیکی آنها و همدیگر فهمی در جامعه بی تأثیر نمی‌ماند. ما امروز افتخار می‌کنیم که از برکت استقلال دولتی و صلح و ثبات کامل توانستیم تاجیکستان 3 پارچه را به یک قلمرو واحد تبدیل دهیم. بنیاد شاهراه‌های زمانوی از جمله توسط حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان که 2 روز پیش یک قطعه اساسی و بسیار مهم آن را در حدود ناحیه‌های درواز و ونج افتتاح نمودیم، حالا تاجیکستان را به کشور ترانزیتی تبدیل داده است. با آغاز رفت آمد توسط این راه، یعنی شاهراه قلعه خمونج سرحد روشان که بیشتر 4-5 ساعت را در بر می گرفت، امروز این مسیر را در فاصله 1.5 ساعت طی کردن ممکن است. این عامل یعنی راه‌های زمانوی یکی از شرط‌های مهمترین رشد منظم و استوار کشور و باز هم بهتر گردیدن سطح نیک و احوال مردم مملکت از جمله ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان می باشد. 2 روز پیش همچنین نیروگاه برقی آبی سبزار در ناحیه راشقاله با توانایی 11 میگاوات که با خرج بیش از 700 میلیون سومانی بنیاد گردیده است به فعالیت آغاز نمود. نیروگاه مذکور اقتدار انرژتیکی ولایت را 25% افزایش داده، محدودیت انتقال نیروی برق را در ساعت‌های سرباری برای اهالی و کارخانه‌های صنعتی برطرف می‌سازد. باعث سرفرازی و قناعتمندی است که امروز حس خودشناسی و خودآگاهی و هویت ملی، افتخار از وطن صاحب اختیار و آزاد، پاس داشتن میراث تاریخی و ارزش‌های فرهنگی و درک مسئولیت شهروندی مردم تاجیک به مراتب گسترش و تقویت یافته است و این پدیده نیک ما را به آینده درخشان جامعه دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی امیدی قوی می باشد. ما روز وحدت ملی امساله را در ایام جشن می گیریم که در سراسر مملکت کار و پیکار سازندگی به استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان با سرعت ادامه داشته. نیروی اقتصادی دولت تاجیکان و فرهنگ سیاسی ملت تاجیک تحکیم و توسعه یافته ایستاده است. حالا مردم کشورمان عمیقاً درک کردند که استقلال دولتی را تنها با زحمت اهلانه و سازنده، تفکر پیشرفته و جهانبینی معاصر، احساس گرمی وطن دوستی و مسئولیت بلند شهروندی میتوان تقویت باشد. در شرایط حاضر هر یک فرد خودآگاه مملکت را ضرور است که برای در رویه وطن دوستی و وطن پروری
و رسیدن به قدر استقلال و آزادی، صلح و ثبات و وحدت ملی، تربیت کردن فرزندان خود یعنی نورسان و جوانان سعی و تلاش ورزد. ما باید نسل‌های را تربیت نماییم که آینده دولت و ملت را به دوش گرفته امنیت و ثبات و آبادی و پیشرفت وطن محبوبمان را تامین کرده توانند و کار و فعالیت پدران شهرتمند خود صدرالدین عینی، باباجان غفورов، شیرینشاه شاه تیمور، نصرت الله مقسوم و صدها بزرگان و فرزانه‌های دیگر را با صداقت به ملت و دولت خویش ادامه بخشند. با امید آینده باز هم آباد تاجیکستان محبوبمان، بار دیگر کل هموطنان عزیز، ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان و شما حاضرین ارجمند را به افتخار روز وحدت ملی صمیمانه تبریک گفته به هر یک شما سلامتی و اقبال بلند، خانه آباد، برار و موفقیت و به تاجیکستان عزیزمان آرامی و ثبات و وحدت جاودانی آرزو می نمایم. بگذار وحدت و یگانگی در سرزمین اجدادیمان همیشه روشنگری راهی مردم شریف تاجیک به سوی آبادی و سازندگی و پیشرفت و ترقیات باشد. جشن وحدت و همبستگی مبارک هموطنان عزیز. تو نام به دفتری زمانت مانی، جویی تو همیشه جاده انسانی. از نیت و نیکو پرتوی مهر دلم برفیست اگر هوا شود بارانی، برفیست اگر هوا شود بارانی. صبح قدرآمیز و خوشبو از صفایی وعدت است. روز و شبها نور باران از جلایی وعدت است. میرسد بر گوش آواز از سرودی مرغ صبح، دلنشین آواز مرغان از نوایی وعدت است. دلنشین آواز مرغان
نوایی وعدت است. ز جد و قدرتت آباد در ملکی بدخشان شد، زمستانش تموز و تیر ماهش نوبهاران شد. سرایی سنگ ام از اعتبارش شد سرایی ننگ، غمش شادی و رنجش راحت و دشوارش آسان شد. بدستی خود و در افتر لعنی در جهان مشهور، نگینی شورتش انگشترینی تاجیکستان شد. بدستی خود و در افتر لعنی در جهان مشهور، نگینی شورتش انگشترینی تاجیکستان شد. بودش جان بگذری بگذشتن از موضع نور آباد، رهی جانهای مردم را خریدن رای خطلا شد. دیاری دامنی گردون به شورت از فلک بگذشت، مقامش ام بلند از رتبه صد گریبان شد. برای پاسداری نیز امرنگت به دنیا نیست، به دولت نام شیری شای شغنانی به گیا شد. به وقتی از سفر دیدیم از گرمی دیدارن، همه یخشوش چشمی اشک و رزو بر و باران شد. ز جهد و قدرتت آباد و تر ملکی بدخشان شد. ز جهد و قدرتت آباد و تر ملکی بدخشان شد. نظم کائنات فرپودی وحدت است، فرد قطره است و خلق رودی وحدت است، بر دل و زبان ما درودی وحدت است، هستی خلایق از درودی وحدت است. تن ز جان جان ز تن جدا نمی شود، کو با سکوت هم نوا نمی شود، با خصومت و جدل بخا نمی شود، خلق به حبیب و پیشوا نمی شود، با خصومت و جدل بخا نمی شود، خلق به حبیب و پیشوا نمی شود. آب و خاک و آتشی وطن یگانه است، رنگ و بوی دلکشی چمن یگانه است،
شور و شوق و نور انجمن یگانه است، همدمی مسیح و هم سخن یگانه است. اقتدار قوم از وجود وحدت است، در دل و زبان ما سرود وحدت است. پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است، بر دل و زبان ما سرود وحدت است. پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است، بر دل و زبان ما سرود وحدت است. گرد شمعی انجمن بیا یکی شویم، منسجم چو جان و تن بیا یکی شویم. در زبان و در سخن بیا یکی شویم، بهر حفظ این وطن بیا یکی شویم. اتحاد ما و تو رموزی وحدت است، آفتاب شعله‌وار روزی وحدت است. پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است، بر دل و زبان ما سرود وحدت است. پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است، بر دل و زبان ما سرود وحدت است. پرچمی وطن ز تار و پود وحدت است، بر دل و زبان ما سرود وحدت است. تمنا میکنم دنیا بماند، زمینی صبر و افزا بماند. کبوتر در سما باد و پرافشان، ستاره در دلی شبها بماند. ستاره در دلی شبها بماند. فرخنده گشت حالا فیض دیار کشور، گلهای بخت روی اندر کنار کشور. از فیض وحدت ما گلها شکفته امروز، آبی بقا روان است از کوثر
چمن بلند بر دهر آهنگ خوشی هزار بادا از صحن چمن بلند بر دهر آهنگ خوشی هزار بادا از صوتی خوش و کلامی نکو یک شادی دل هزار بادا از صوتی خوش و کلامی نکو یک شادی دل هزار بادا خواهیم پیشمی محفلی دوست خورشید و شامی تار بادا خواهیم پیشمی محفلی دوست خورشید و شامی تار بادا در باغ بشر بهار بادا خورم گلی روزگار بادا از صحن چمن بلند بر دهر آهنگ خوشی هزار بادا از صحن چمن بلند بر دهر آهنگ خوشی هزار بادا آهنگ خوشی هزار بادا مهنه کی به جان ما جان است چار فصلش همه گل افشان است باغ‌هایش بهشت انسان است در همه ده تاجیکستان است باغ‌هایش بهشت انسان است در همه ده تاجیکستان است تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی راحت جان ما هوای وطن کوه و دریای با صفای وطن راحت جان ما هوای وطن کوه و دریای با صفای وطن شادمانه مخادم و خوشبخت ما در آغوش جان فضای وطن شادمانه مخورم و خوشبخت ما در آغوش جان فضای وطن تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی مثل آبت حیات ما شیرین چون گلستان و بوستان رنگین باشد در روز عید وحدت و صلح کشوری ما بهشت روی زمین باشد در روز عید وحدت و صلح کشوری ما بهشت روی زمین تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی تاجیکستان تو زیب دنیایی سرزمینی مقدسی مایی وارث پاکیان سامانم صاحب فضل و نور و ایمانم وارث پاکیان سامانم صاحب فضل و نور و ایمانم
یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم زیبی همه انجمنیم هموطنیم ما که نبود تازه جوان خلقی قدیم و کهنیم هموطنیم خلقی قدیم و کهنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم بیش از این به خاک خود آب و هوای پاک خود و شربتی بهشتی ریشه و برگ و تاک خود دل بدهم دل نکنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم دل بدهم دل نکنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم خاک رضا این وطن مردی وفا این وطن رمز نشانی جاویدان از آریاس این وطن حامی مردی وطنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم حامی مردی وطنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم در بری هم صف بیزنیم چنگ و نیو دف بیزنیم زیر لیوای شهرتش فخر کنان کف بیزنیم ریشه میرش بیتنیم هموطنیم هم دیری مردمی بشر پرچمی مهر گیل وگر شهرت ما فزوده است صلح و صفا و زیب و فار تراوتی این چمنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم چشمه شعر و غزلیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم زیبی همه انجمنیم هموطنیم حامی مردی وطنیم هموطنیم یگیل و یک جان و تنیم هموطنیم زمینی سبز دامانم دیاری آبشاری من مکانی باغزاری من خلم روی بهاری من مراست روی مردمم مثل روی گندمم مراست روی مردمم مثل روی گندمم سرایی افتخار جهانی ننگ و آری من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنگی پیشوای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنگی پیشوای من سر من است سنگی تو کوی تو است پیکرم
دو دید آب میخورد زی حسن خانم و درم صدای تو رو چنگی تو رسد به گوش دل نواز سرای آرزوی من جهانی میپرورم تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من عشقای من بابام تو کبوترت نشان صلح و وحدت است تمام گوشه های تو قلم روی محبت است لبای تو به چشم ما لبای بخت و قسمت است زیرنجی رهنمای تو نصیب ما سعادت است تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من تو در جهانی از همه عزیزتر برای من تو نامدارتر شدی زیرنجی عشقای من عشقای من عشقای من عشقای من اقتدار
زخمی اندامی وطن شد فرازان سر به آسمان پیشوا شد دردی میلاد و دوام همچو سینا یافت درمان پیشوا شد دردی میلاد و دوام همچو سینا یافت درمان شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستانم کشورم شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستانم کشورم در بدخشان تخمی وحدت خنده زده ای خوشا شد وحدتی سان کشورم ای خوشا شد وحدتیستان کشورم پرچمی ناموس دارد روی کار صبحگاه و شامگاه پرچمی ناموس دارد روی کار صبحگاه و شامگاه شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستانم کشورم شد بهشتی تاجیکستان کشورم سرزمینی دوستانم کشورم کشورم رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان کردم هوسی چیدن گل‌های بدخشان کردم هوسی چیدن گل‌های بدخشان دیدم بسری کوهی پر از لاله و سمون دیدم بسری کوهی پر از لاله و سمون مانند تو رقصیدن گل‌های بدخشان مانند تو رقصیدن گل‌های بدخشان رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان بردن دل از سینه من نور زدیدن بردن دل از سینه من نور زدیدن چون حسن تو خندیدن گل‌های بدخشان چون حسن تو خندیدن گل‌های بدخشان رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان زلفی سیاهی مشک تو بر خاطرم آید زلفی سیاهی مشک تو بر خاطرم آید یک لحظه زیباییدن گل‌های بدخشان یک لحظه زیباییدن گل‌های بدخشان رفتم سحری دیدن گل‌های بدخشان ای کودکی رفته تو را یاد نمودم ای کودکی رفته تو را یاد نمودم از دیدن و یک چیز
دوستی بادا و کامی دوستان، فرخ و فرخنده شامی دوستان. دوستی بادا و کامی دوستان، فرخ و فرخنده شامی دوستان. حرفی معنی در کلامی دوستان، دوستی آمد به نامی دوستان. نصف آلا طرز نامی دوستی، وحدت آراید مرامی دوستان، وحدت آراید مرامی دوستان. دوستی بادا و کامی دوستان، فرخ و فرخنده شامی دوستان. جا به جا پیوند دارد دوستی، جانی ما پیوند جانی دوستان. در دل و در دیده باشد جایی دوست، جاویدان بادا مکامی دوستان. در دل و در دیده باشد جایی دوست، جاویدان بادا مکامی دوستان. دوستی بادا و کامی دوستان، فرخ و فرخنده شامی دوستان. دوستی دوستان پاینده بود، خلقی بعد دوست عمر زنده بود. دوستان را دوست می‌داره ما، گل براقی دوست می‌کاره ما. اگر بچاهد دوست اختر ز آسمان، از برای دوست می‌آره ما. دوستی دوستان پاینده بود، خلقی بعد دوست عمر زنده بود. زندگی با دوست شیرین بود و بس، دوست چون عطری ریاحین بود و هست. بحری هر یک خلق هر میلاد یکین، دوستی ایامی گلچین بود و هست. دوستی دوستان پاینده بود، خلقی بعد دوست عمر زنده بود. ما دل به هوای دوست داریم، با مهر و وفا انیس و یاریم. ما دل به هوای دوست داریم، با مهر و وفا انیس و یاریم. همسایه و همدمی قرینیم، یارانی به عهد استواریم. ما دل به هوای دوست داریم، با مهر و وفا انیس و یاریم. همسایه اطفال لایزالیست، در سایه هم به اعتباریم. ما دل به هوای دوست داریم، با مهر و وفا انیس و یاریم. از جاده دوستی رهی ما، ره جانبی دوست می سپاریم. ما دل به هوای دوست داریم، با مهر و وفا انیس و یاریم. ما وحدت دوست می ستاییم، در مقدم دوست جانی سپاریم. ما دل به هوای دوست داریم، با مهر و وفا انیس و یاریم. تا نقش خیال دوست با ماست، ما را همه عمر خود
سرو زیبای من، گل رعنای من، زار و حیران توی دل شیدای من. سرو زیبای من، گل رعنای من، زار و حیران توی دل شیدای من. سودای غمی عشق تو مجنونم کرد، این قامت مرزون تو مفتونم کرد. حیران جمال چشم جادوی تویمه، این شعله روی تو جگر خونم کرد. سرو زیبای من، گل رعنای من، زار و حیران توی دل شیدای من. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم، شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم. تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده، تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده. جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم، جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم. بوسه گرمی محبت بر لبانت میزنم، خیش را در آتشی عشقی تو بریانی کنم. میکنم تسخیر شعری قلب زیبایت بشر، تا که بر تختش نشسته حکم سلطانی کنم، تا که بر تختش نشسته حکم سلطانی کنم. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم، شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم. ناز را باید کشید از ناز بویی همچو تو، در رأی فرمان تو من خط پیشانی کنم. جعفری گفت در بزمی عاشقان من بینمت، گرد تو چرخیدم من رقصی بدخشانی کنم، گرد تو چرخیدم من رقصی بدخشانی کنم. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم، شادی آرزم و پیشی پا ترزانی کنم. تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده، تا که در آغوش گرمی تو بخوابم ساده. جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم، جان خیشان در رهی جانی تو قربانی کنم. همچو گل میخواهم تا این که گلبانی کنم. یاران که مرا باغو گلستان وطن است، در ملکی دلم مهری درخشان وطن است، در ملکی دلم مهری درخشان وطن است، درخشان وطن است. دنیای دلم ز مهر دارم گرفت، دنیای دلم ز مهر دارم گرفته. سرمنزل بختاب
درخشان وطن است درخشان وطن است درخشان وطن است چارینه که مردی میدان کمک کن وحدت که مرهمی جان کمک کن وحدت که مرهمی جان کمک کن هر کجا باشی در خاکی وطن حرمتی پیر و جوانان کمک کن حرمتی پیر و جوانان کمک کن سلیمان کمک کن خوشتر از تخت سلیمان کمک کن هر کجای مهروی دور از وطن مهر گرمی تاجیکستان کمک کن هر کجای مهروی دور از وطن مهر گرمی تاجیکستان کمک کن شنه دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست سری خان نشینم زنم عرض بیا دوست بیا دوست بیا دوست وحدت ایا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست برایت بگویم در این عید بیا دوست بیا دوست بیا دوست مبارک ایا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست شنه دوست بیا دوست بیا دوست بیا دوست که دیدار شنه دوست شنه دوست تاجیک دخترا دو تاری دستت زیباست در زیری نوانگاهی مستت زیباست تاجیک دخترا دو تاری دستت زیباست در زیری نوانگاهی مستت زیباست با شیوه گل چمن چمن میخوانی آهنگ دلی وطن پرستت زیباست با شیوه گل چمن چمن میخوانی آهنگ دلی وطن پرستت زیباست صدای دوتا رایت نوایی نگار آید با صوتی هزار آید رنگ بنی سار آید بشنیده تنینش را سازی شکرینش را جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنینش را سازی شکرینش را جانها به خمار آید دلها به قرار آید اطلس و هم چکن بی زیبت وطنت یک پرده دو تار و یک نوا پیرهنت هم اطلس و هم چکن بی زیبت وطنت یک پرده دو تار و یک نوا پیرهنت
با لحن شکر وطن وطن میخوانی قربانی ترانه های عشقی وطنت با لحن شکر وطن وطن میخوانی قربانی ترانه های عشقی وطنت صدایی دوتا رایت نوایی نگار آید با صوت هزار آید رنگ بنی سار آید بشنیده تنی نشرا سازی شکری نشرا جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنی نشرا سازی شکری نشرا جانها به خمار آید دلها به قرار آید بشنیده تنی نشرا سازی شکری نشرا جانها به خمار آید دلها به قرار آید آهنگ دوتا آید عرفان پیشوا سکرد از نارک و رامون درخشان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرد از نارک و رامون
درخشان پیشوا بر فرازی زمین است تو لعی باقی جهان بر فرازی زمین است تو لعی باقی جهان با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا اسم اسماعیل سامانی سامان پیشوا در پناهت ملتی تاجیک امان ماند ابد از بلاهای زمین و آسمان جان پیشوا در پناهت ملتی تاجیک امان ماند ابد از بلاهای زمین و آسمان جان پیشوا چهره رخشان ترینی تاجیکستان پیشوا یادگار است فطرتی اون چهره های ماندگار چهره رخشان ترینی تاجیکستان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رامان درخشان پیشوا آفتابی عقل و علم و فضل و عرفان پیشوا سکرت از نارک و رامان درخشان پیشوا بر فرازی زمین است تو لعی باقی جهان بر فرازی زمین است تو لعی باقی جهان با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا با شهامت می درخشی همچون کیهان پیشوا اگر مشکل ترین تفسیر در راهی سخن باشد اگر نوتر به هر ایام تقویمی کهن باشد دلیل از سر بلندی حجتی در انجمن باشد به هر جایی که رنگی اطلس و نقشی شکن باشد وطن جان است تو تن به جانی خود صحرای بیاب است وطن نور است و به نورش سما به
تاجیکستان در جهان مشهور از اوج فلک. تاجیکستان در جهان مشهور از اوج فلک. تاجیکستانم گلفشان از بهاری وحدت است. تاجیکان در مرز و بومش تکیه داری وحدت است. دست دوستی کرد آباد دشت و سرای وطن. چهار سوی تاجیکستان در کنار وحدت است. از صفای وحدتی ما صحبت رامز شد. آسمانی روز و شب بر خاک نیل
آسان شود صد مشکلی وحدت نشان قدرت است تدبیر راه قسمت است ناآشنا هم آشناست جایی که حاکم وحدت است تا آب گشتن سوخته شمع خیرت افروخته درس بزرگی هم می‌ریم از پیشوا آموخته از پیشوا آموخته بنیاد مقبول راه کرد از رنجی راه آگاه کرد در ملک دل دردا کرد دل را تهی از آه کرد سرتیره شب امروز شد فصل خزان نوروز شد نادانی رفتون کردنیست استادی پند آموز شد وحدت نشان قدرت است تدبیر راه قسمت است ناآشنا هم آشناست جایی که حاکم وحدت است تا آب گشتن سوخته شمع خیرت افروخته درس بزرگی هم دیدیم از پیشوا آموخته از پیشوا آموخته در لشکری وحدت زیریش سربازی دور از ننگریز وحدت سعادت آورد پیغام نصرت آورد وحدت نشان قدرت است تدبیر راه قسمت است ناآشنا هم آشناست جایی که حاکم وحدت است تا آب گشتن سوخته شمع خیرت افروخته درس بزرگی هم دیدیم از پیشوا آموخته از پیشوا آموخته از پیشوا آموخته این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به اهل هنر تقدیم می‌گردد. حاضرین محترم، پیش از همه میخواستم که با همه اشتراک داران این چهاربینی فرهنگی سطح بلند مینداری صمیمی خود را بیان کنم. در صحنه صنعتکارا برآمد کردند، لیکن در میدان اکثریت جوانان بودند. من در حیرت ماندم که در یک مهلت کوتاه مثل صنعتکاران کسبی برآمد کردید. بسیار زیبا.
من مینداره خود را به صحنه گذارنده و تمام مطربان، صنعتکاران، نوازندگان، اهل زیا سرودهای خیلی نو بودن، موسیقی های نو بودن. این خیلی خوب و این چاره‌بینی از چاره‌بینی های سالهای پیشین از زمین تا آسمان فرق میکنه. مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان صنعتکارای اصیل ویم خطا نمیکنیم. حتی اگر یک هفته مهلت یک چاره‌بینی فرهنگی میکنن. نیست خانواده‌ای که موسیقی نداشته باشد، دایره و رباب بدخشی نداشته باشد، یا رقص کردن نتواند، یا سرود خواندن نتواند. اصلا من از ناحیه درواز تا ناحیه راشخله دیدن کردم، اهمیت دادم به تازگی. خیلی زحمت کشیدیم. تازه آزاده شهری خاروق بینید، مرکز ناحیه شونان، راشخله، ونگ، درواز. خیلی باز هم زحمت کشیم. خیلی مهلت کوتاه مانده است، همگی یک سال به جشن تاریخی 35 سالگی استقلالیت دولت تاجیکستان. ما باید از حالا هر یک عائله تاجیک، هر یک عائله، هر کدام ما از بهتر کردن شرایط زیست خود، خانه کاشانه خود، خانه در خود، حولی خود، کوچه و محل خود و دهه و شهر و ناحیه خود را تازه آزاده کنیم. برای پیش از همه خودمان کنیم. ملت تاجیک ملت باستانی است. یکی از ملت‌های تمدن آفر و تمدن ساز است. در همین محفل شبانه نیز شباهت بداد. هر کس این چاره‌بینی را برگزار کردن نمیتواند. اینقدر چاره‌بینی با شکوه آماده کردید. من دیدم از سالهای پیش چقدر با انتظام، به نهایت در سطح بلند. این خوب است. اصلا من میبینم که آداب و رفتار و گفتار و جوانان ما مثلا ولایت مختار کوهستان بدخشان کلاً تغییر یافته است. کلاً اصلا به شما حتی در جهت خانیش هم من تحلیل کردم در 30 سال آخر از همه ختم کنندگان مکتب‌های میانه 92% ختم کنندگان مکتب‌های میانه ولایت مختار کوهستان بدخشان با دانشگاه‌ها، دانشکده‌های عالی مملکت و خارج کشور داخل می‌شوند. احسن به شما. انا این است دانش آموختن، علم آموختن. انشاءالله آنها که خواندن صاحبی کسب هم میشوند. خوانید جوانان، علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید، زبانهای خارجی را اسود کنید، تکنولوژی اینفورماسیونی را سطح بلند کنید. آینده این دولت، این خانه شماست، وطن شماست. شما باید صاحبی کنید، شما باید بنیاد کنید، سازید. شما باید همچون گهورک چشم امین نگاه دارید. دولت را کی می سازد؟ دولت را متخصص، اختراعکار، معمار، مهندس، عالم، دانشمند، یعنی ملت باسواد، ملت صاحب کسب، صاحب هنر. این روز تاریخی است. ببینید روز 27 ما در اینجا با شما قرار داریم جشن را یک جای جشن گرفته حساب.
نقشه های زیادی هست. با انشالله ما با شما وامی خوریم. لیکن جشن 35 سالگی را از سال ایجاد کردن هم بستکارا هم اهل زیا شعر ایجاد کنیم برای جوانان. از حالا خب سناریوهای جشن 35 سالگی را در هر یک محله، در هر یک دهه دوردست باید یک شورابینی حتما گذرانیده شد. بار دیگر من صدقاً همه شما را به این روز تاریخی جشن وحدت ملی تبریک و تهنیت میگویم. به شما پیش از همه سلامتی، خوشبختی زندگی، خدای تعالی هرچی آرزوی امیدی نیکی که در دل نیتتان دارد همونا نصیبتان گرداند. وطن عزیزمان را صدقاً دوست دارید. با قلبتان دوست دارید. با کار و رفتار خود اثبات کنید. شاهیبی کنید. سازید. آباد کنید. با همه صنعتکاران، با همه اشتراکداران از صمیم قلب برای چنین چهارمینی که تابع کلی مردمی تاجدار را شادگردانید منتداری صمیمی بیان میکنم. خوشبخت باشید، آباد باشید، سلامت باشید. جشن وحدت ملی مبارک باشد. سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و هشتی من بهشتی من وطن وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمین زرد و هشتی من بهشتی من زمین زرد و هشتی من بهشتی من محبتی تو رنگ رنگ شکوفته روی سنگ تو 100,000 آرزو 100,000 رنگ تو دیار شعر و یاسمن نوای تو اولی خدا رسیده ای به من وطن گشاده بال مرغیش شکوفت نخل دوستی با آب تو با خاک تو بیاری لاله خیزی من بهاری مشک بیزی من چو جان من عزیز من وطن وطن بهشتی من وطن وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمین